محمد این بار تو لنز منی ها. چه لنزی هم بدون این تو رو چشم دارم میگیرمت. سلام هیلاتلی عزیز، واقعا خوشحالم که با یه گجت مدرن، متفاوت، نوآورانه و ترکیبی از چند تا محصول اینجا، محصولی که توسط متا و ریبن به صورت مشترک تولید شده و ترکیب اسپیکر، میکروفون، دوربین عکاسی، دوربین فیلمبرداری و عینک آفتابیه. محصولی که بعد از معرفی کنجکاوی همه رو به سمت خودش جلب کرد و خیلی‌ها منتظر بودن که محصول به بازار بیاد، بخرن، تست بکنن و ببینن که چه قابلیت‌هایی داره. خیلی خوشحالیم که الان تو استودیو هیلاتل این محصول رو داریم و می‌خوایم تا آخرش تست بکنیم. یه اشتباه خیلی بزرگ کردیم تو انتخاب محصول، البته اشتباه فقط به من بستگی نداشت، آخر ویدیو بهتون توضیح میدم. همین کیف عینک به صورت خالی خب کلاس خاصی داره، چرم ریبن روش نوشته شده، با کیفیت، یه پورت تایپ سی این زیر هست، ولی درشو که باز و بسته میکنید خاص بودن و متفاوت بودنش خودشو نشون میده، به خاطر اینکه نمایشگر شارژ داره نشون میده که خب این یه چیز متفاوته از یه عینک آفتابی معمولی. زیرش یه پورت تایپ سی داریم، یه دونه دکمه اینجا داریم برای ریست کردن میشه ازش استفاده کرد و وقتی درشو باز میکنید میبینید که یه جنس استثنایی جیرم داخلش داریم و عینک جذاب و خوشگل ریبن و متا اینجاست. همین که برش می‌داریم جای شارژش مشخص میشه، از این وسط شارژ میشه. میبینید رنگ چراغم تغییر کرد، نشون دهنده اینه که عینک داخلش نیست و در حال شارژ نیست. عینک رو باز میکنیم و میبینیم که این از نظر وزن، از نظر شکل، از نظر ظاهر با یه عینک آفتابی خیلی تفاوتی نداره و دقیقاً همون چیزی که انتظار دارید. شاید اگه توضیح ندید و این اینجا رو میز باشه همه فکر کنن یه عینک آفتابی ساده است، ولی یه عینک آفتابی ساده نیست، کلی ویژگی خفن داره. میام رو دستش نگاه میکنیم، میبینیم که این سمت راست یه دکمه داره. این دکمه برای عکس برداری و فیلم برداری استفاده میشه. سمت چپ یه دونه دکمه قسمت داخلی دست کار شده که برای خاموش و روشن کردن عینک استفاده میشه. میتونید که وقتی رو چشمتونه کلا عینک رو خاموش بکنید و تو اون حالت یه عینک آفتابی ساده دارید، ولی با روشن کردنش وارد دنیای متا میشه. برای چرخیدن تو دنیای متا هم به تصویر نیازه هم به صوت. روی دسته های عینک اسپیکرهای کار شده که صدا رو خیلی با کیفیت به سمت گوش شما پرتاب میکنن. چرا میگم به سمت گوش شما؟ چون خیلی قشنگ خودش میگه که اگه تو صف استارباکس وایساده باشی و حریم شخصیتون رو رعایت کرده باشن، تقریبا 3 فوت ازت فاصله داشته باشن، اطرافیان تو ولوم 70% متوجه صدایی که داره پخش میشه نمیشن و اگه ولوم 100% باشه یه زمزمه میشنون. واسه همین طراحی مهندسی این اسپیکر جوریه که صدا خیلی به بیرون نش نکنه و دقیقا شما خیلی متمرکز بشنوی. حالا شنیدن یک طرفه از یه اسپیکر تعاملی رو برقرار نمیکنه. برای اینکه بتونی با یه محیط یا با یه دنیا تعامل داشته باشی باید بتونی باهاش صحبت هم بکنی. پس قابلیت میکروفون هم کمک میکنه که بتونی با دستیار صوتی صحبت بکنی، هم کمک میکنه خیلی عادی بتونی تماس‌های صوتی تو با عینکت انجام بدی. حالا این شخصیت تو دنیای متا وجود داره و میتونه بشنوه و صحبت کنه، اما نمیتونه چیزی رو ببینه و نمیتونه چیزایی که میبینه رو با کسای دیگه شیر بکنه یا به اشتراک بذاره. یه دوربین، یه لنز نیاز داره تا بتونه عکس بگیره، فیلم بگیره، لایو استریم انجام بده و کلی کار دیگه. تا این شخصیت انگار واقعا تو دنیا وجود داره. لنزی که اینجا کار شده خیلی قشنگ از زاویه POV میتونه این کار رو انجام بده. علاوه بر عکس برداری میتونه فیلمایی بگیره که واقعا جذاب و با کیفیته. تا اینجا فکر کنم به اندازه کافی تعریف شده باشی که یه همچین وسیله و گجت جذابی رو به جای یه عینک آفتابی ساده داشته باشی. از اینجا به بعد هیجان انگیزتر میشه. فقط به اینجا محدود نشده ویژگی‌های این عینک. میتونی با این عینک خیلی اطلاعات از اینترنت داشته باشی. یعنی میتونی جلوی ساختمون وایسی یا جلوی همین جعبه خودش وایسی نگاش کنی و ازش بپرسی که این چه محصولیه و شروع میکنه دستیار صوتی برای تو گوش تو توضیحات رو میده. تقریبا دیگه فکر کنم جایی بدون اطلاعات نمیمونی. البته این ویژگی فعلا محدود آمریکا و کانادا. فکر کنم با داشتن این عینک همه آدما به آرزوی دیرینه خودشون میرسن.
یه وسیله‌ای که رو چشمت باشه، همه کارو بتونی باهاش بکنی و هر جا هم کم آوردی بتونی کمک بگیری از اینترنت و اطلاعاتی که نیاز داری رو بهت بده. همه ویژگی‌هایی که تا اینجا گفتیم جمع شده تو این عینک. عینکی که ریبن طراحی کرده و متا اومده با ویژگی‌هایی که اضافه کرده بهش یه محصول کاربردی و مفید برای آینده ساخته. حالا که با عینک آشنا شدیم و فهمیدیم چه کارهایی انجام میده، یک کم اطلاعات فنیش هم نگاه بکنیم. اولا کیس به عنوان پاور بانک و پای شارژ کار میکنه. یعنی که نیاز نیست هر بار عینک رو میذاری داخلش خود اینم وصل کنی به شارژر. الان خود شارژ داره. عینک رو میذارم در میبندم، عینک رو فول شارژ میکنه، دوباره برمی‌دارم. 8 بار میتونه عینک رو فول شارژ بکنه. بعد 8 بار نیازه که از پورت تایپ سی استفاده بکنم و خود کیس رو دوباره شارژ بکنم. شارژ کیس رو تو اپلیکیشن میتونید ببینید. درصد شارژ خود عینک هم مجزا میتونید تو اپلیکیشن ببینید. عینک تقریبا 4 ساعت چیزی که خود شرکت اعلام میکنه که نگهداری شارژ داره، ولی این برای حالت فیلم برداری نیست، برای ترکیبی از فیلم گرفتن و عکس گرفتن و موزیک و مکالمه است. من برای فیلم برداریشو بهتون بگم که دستتون بیاد باتریش چقدره. مداوم اگه فیلم برداری کنید تقریبا 40-45 دقیقه شارژ تموم میشه، بعد بذارید تو کیس دوباره شارژ میشه. البته سرعت شارژ شدنش هم به نسبت بالاست و خیلی زود دوباره آماده تصویربرداری میشه. حساب کنید که وقتی رو چشمتونه قرار نیست همیشه فیلم بگیرید. اولا میتونید خاموش نگهش دارید، دوم میتونید که اگر روشن هست یه زمانی فیلم 30 ثانیه 40 ثانیه بگیرید یا عکس برداری بکنید. ولی اگر مداوم بخواید این کارو بکنید، نقطه ضعفش میشه باتریش که برای اینکه وزنش بالا نره نتونستن هندلش بکنن و در نهایت شما رو یه جورایی لنگ ممکنه بذاره. اصلا خیلی کنجکاوید که بدونی حالا این لنز کوچیکی که اینجا تعبیه شده چه جوری فیلم برداری و عکس برداری میکنه. جدا از این که میتونید نمونه تصویری که خودمون گرفتیم و ببینید، لنزش 12 مگاپیکسل اولترا وایده که زاویه دید خیلی خوبی داره و تصاویر عمودی هستن. متا تصاویر رو جوری طراحی کرده که خیلی راحت بدون تغییر سایز شما میتونید برای ریلز اینستاگرام و استوری اینستاگرام استفاده بکنید. کیفیت عکس 3024 در 4032 که واقعا کیفیت پیکسل خیلی بالاییه و وقتی عکس‌ها رو میبینید تعجب میکنید. این لنز دوربین 1440 در 1920 پیکسل 30 فریم بر ثانیه فیلم برداری میکنه. 30 فریم میشه یه فیلم نرم و با کیفیت. درسته که 60 الان تو خیلی از گوشی‌ها وجود داره و شاید نرمتر باشه تصویر، ولی برای همچین گجتی واقعا 30 فریم هم عدد بالاییه. من انتظاری که از تصویر عکس و فیلم این دوربین داشتم واقعا خیلی پایین‌تر بود. بعد از اینکه اولین بار کیفیت عکس برداری و فیلم برداری رو دیدم، تازه از اونجا بود که یهو علاقه‌مند شدم و گفتم که عجب چیز خفنیه. برای اینکه کاربرد عینک بیشتر بشه و همه جا بتونی استفاده کنی، مهمه که بدون نیاز به گوشیت هم بتونی کاراییاشو انجام بدی. خب وقتی گوشیت قرار دم دستت نباشه، باید خودش حافظه داخلی داشته باشه. 32 گیگ حافظه داخلی که برای این عینک وجود داره. شاید احساس کنی 32 گیگ الان خیلی عدد زیادی نیست، ولی به اندازه هست که شما میتونید 500 تا عکس و 100 تا فیلم 30 ثانیه‌ای ذخیره کنید و وقتی که گوشیتو دم دستت بود و دسترسی بهش داشتی، میتونی خیلی راحت اینا رو ایمپورت بکنی و از نو حافظه عینک خالیه برای عکس برداری و فیلم برداری تو. اتصال عینک به گوشی از طریق وای فای و بلوتوثه. وای فای کمک میکنه که انتقال تصاویر بهتر انجام بشه. وای فای نسل 6 رو پشتیبانی میکنه، بلوتوث 52 و از نظر اتصال کاملا راحت و سریع میتونی به گوشیت متصل بشی و اپلیکیشن متاویو رو خیلی راحت استفاده کنی. بریم تو دل اپلیکیشن ببینیم چه ویژگی هایی داره. علاوه بر دکمه که بهتون گفتم اینجا قرار گرفته، این قسمت دسته سمت راست به صورت لمسی میتونید باهاش کار کنید برای کم و زیاد کردن صدا، برای پلی و پاز و همینطور برای جواب دادن تلفن. 2 تا اسپیکر اوپن ایر روی دسته ها داریم و 5 تا میکروفون استفاده شده برای که بتونه هم دستیار صوتی قوی داشته باشه، هم بتونه مکالمه خوبی رو برای شما ایجاد بکنه وقتی در حال صحبت کردن هستید و همینطور در حال تماس تصویری یا لایو استریم. سادگی استفاده است که یه گجت رو یوزر فرندلی میکنه و اینطوری کارایش رو خیلی بهتر و جذابتر میکنه واسه کسی که داره استفاده میکنه. شما برای عکس گرفتن مراحل خاصی نیاز نیست طی بکنید. عینک روشن باشه، یه دونه روی این بزنید.
صدای عکس گرفتن میاد و اینجا هم یه نور خیلی کوچیک، یه فلش کوچیک روشن میشه. علتی که این اینجا روشن میشه اینه که حریم خصوصی بقیه افراد حفظ بشه. پس ما 2 تا قسمتی که جلوی عینک داریم، یکیش لنزه، یکیش هم یه فلش کوچیکه که هر بار عکس بگیرید روشن میشه که به نفر مقابل بگه که ازت عکس گرفته شد و اگر نگه داریم و فیلم برداری رو شروع بکنیم کلا اینجا روشن میشه که افرادی که تو محیط هستن بدونن داره ازشون فیلم گرفته میشه. حریم خصوصی چیزی که خیلی اهمیت داره و قرار نیست یه عینک جاسوسی باشه که یواشکی از کسی فیلم یا عکس بگیره. قراره یه گجت جذاب باشه که فیلم گرفتن تو رو راحت تر بکنه. یه نمایشگر خیلی کوچیک از این قسمت داخلی هست که کمک میکنه بدونی تو چه حالتی هست، تو چه وضعیتی در واقع است. در حال فیلم برداری عکس گرفتی یا مثلا بعد از ریست کردن چه اتفاقی میفته که رنگ چراغش تغییر میکنه. اصلا هم اذیت کننده نیست، خیلی کم رنگ پایین یا گوشه زاویه دیدت میفته وقتی عینک رو چشمته و اینم یه جورایی کار هوشمندانه است که کمک میکنه بدون اینکه مثلا اذیت بشی یا گوشیتو چک بکنی یا دنبال این بگردی که عینک روشن خاموشه فیلم میگیره فیلم نمیگیره، همزمان آنلاین متوجه این داستان باشی. روی دسته یک کم که بیایم عقب‌تر قسمتی که به صورت لمسی میتونیم باهاش کار بکنیم. با زدن روش میتونیم پلی و پاز انجام بدیم، همینطور صدا رو میتونیم با کشیدن کم و زیاد بکنیم. عملکردش نسبت به لمس دست خیلی خوبه و خیلی راحت میتونید این کارو بکنید. میایم عقب‌تر میبینیم که اسپیکرهای اوپن ایر اینجا طراحی شدن. اسپیکرهایی که بهتون گفتم مزیت یا نکته مثبتش اینه که جوری طراحی شده که صدا رو برای شما به صورت حد اکثری پخش میکنن، اما نشت صدا به سمت بیرون خیلی کمه، واسه همین اطرافیان خیلی نمیشتن. ولوم صدا جوریه که تو ولوم 100% تو محیط ساکت و آروم کاملا رضایت بخشه. البته با هندزفری نباید مقایسش بکنید، ولی شما کاملا میتونید با کیفیت مناسب به یه پادکست گوش بدید، یه موزیک جذاب و دوست داشتنی رو بشنوید و لذت ببرید. اما اگه محیط دور و برتون خیلی شلوغ باشه، سر صدا زیاد باشه، حتما ولومش به نظرتون کم میاد و احساس نیاز پیدا میکنید که کمی بیشتر بکنید صدا رو. اما به خاطر اینکه در واقع اون حریم شخصی خودتون حفظ بشه و صدا خیلی به بیرون نشت پیدا نکنه، این ویژگی وجود نداره. پس اونجاها شاید این عینک خیلی به کارتون نیاد از نظر گوش دادن به یه فایل صوتی. 5 تا میکروفون توی این عینک به کار رفته که در واقع مجموعه این 5 تا کمک میکنه صدای شما خیلی خوب ضبط بشه. تو تستی که ما انجام دادیم واقعا هم صدای خود من، هم صدای محیط، هم صدای اطرافیانم کاملا خوب ضبط میشد. برای مکالمه یه مکالمه با کیفیت شفاف میتونید داشته باشید بدون اینکه نگران باشید صداتون با کیفیت خیلی کم یا با ولوم کم برای نفر مقابل پخش بشه. از این نظر کاملا رضایت بخشه. علاوه بر این باید بگم که میکروفون‌ها این کمک میکنن که شما یه لایو استریم یا تماس تصویری مناسب هم داشته باشید. تازه کنار این ویژگی‌ها میکروفوناش خیلی واضح و رسا صدای شما رو موقعی که دارید هیمتا رو میگید و نیاز دارید از دستیار صوتی استفاده بکنید میشنون و بلا فاصله و خیلی سریع اون سوالی که شما پرسیدید یا اون جمله که شما گفتید رو تشخیص میدن. فقط میکروفونا نیست که دستیار صوتی رو انقدر قوی کرده، خود دستیار صوتی سریع روون با یه بشکن میاد بالا، برعکس سیری که 10 بار یا 50 بار بگیم هی سیری گاهی وقتا تشخیص نمیده. تازه میریم شخصی سازی میکنیم که صدای ما از صدای بقیه هم بهش بشناسونیم. یعنی هر چی درد و بلای دستیار صوتی اینه باید بخوره تو سر سیری اپل. از قدرت دستیار صوتیش اینم بگم که خب ما ایرانیم و طبیعتا تلفظ انگلیسیمون خیلی وقتا اشتباهه. واقعا خوب تشخیص میده و خودشون جمله درست رو میفهمه و جواب اون جمله رو میده. به نظر من دستیار صوتی متا واقعا پیشرفته است و خیلی خوبه که همه این کارهایی که تا الان بهتون گفتم، از کم و زیاد کردن صدا، از عکس برداری، فیلم برداری و همینطور پرسیدن راجع به کالا یا راجع به هر چیز دیگه رو شما میتونید با دستیار صوتیش هم انجام بدید. دیگه حتی بدون نیاز به لمس و اون دکمه فیلم برداری، فقط با گفتن عکس بگیر، فیلم بگیر و خیلی چیزای دیگه، همه چی تکمیل. وسط صحبت هم چند جا گفتم تماس تصویری یا لایو استریم. شاید فکر کنید که این چجوری قراره که تو تماس تصویری
از دوربین این استفاده بشه. اگه واتساپ رو در واقع بهش کانکت بکنید یا مسنجر فیسبوک رو، میتونید تو تماس‌های تصویری با زدن دکمه سویچ بشه روی کامرایی که روی عینکتون هست و در واقع شما وقتی میخواید یه محیط رو به کسی نشون بدید یا تو خانواده میخواید عزیزانتون، بچه یا هر کسی دیگه رو به کسی که اونور خط نشون بدید، از زاویه دید عینک میتونید بهش نشون بدید و خیلی جذابه. توی لایو استریم هم خیلی راحت میتونید که لایو اینستاگرام یا فیسبوک رو اینطوری برقرار بکنید از زاویه پی او وی که زاویه جذابیه برای کسایی که تولید محتوا میکنن. هم خیلی میتونه مهیج باشه، متفاوت باشه نسبت به زاویه‌های عادی فیلم برداری و عکس برداری و یه لایو جذاب اینطوری میتونی داشته باشین، مخصوصا موقع مثلا مسابقه ورزشی یا تماشای یه چیز دیگه. خیلی جذابه که از زاویه دید شما دقیقاً نفراتی که در لایو رو میبینن نگاه میکنن به تصویر و قابی که شما دارید میبینید. برای اینکه وصل به اپلیکیشن متاویو رو بعد از اینکه نصب میکنید باید رجیستر بکنید با جیمیل، اکانت فیسبوک یا اینستاگرامتون. به محض اینکه واردش بشید دیگه عینک شما در واقع ست میشه یا رجیستر میشه با اکانت متا شما و مراحل آموزشی خیلی کاملی رو باید طی بکنید، از دادن دسترسی به مثلا واتساپ، اپل موزیک، اسپاتیفای، از متصل کردن کانتکتاتون به عینک و خیلی مراحل دیگه‌ای که به نظرم توصیه میکنم خیلی با حوصله دونه دونه انجام بدید تا هم کار کردن با عینک رو راحت‌تر یاد بگیرید، همونطوری که دوست دارید شخصی سازی بکنید. مثلا میتونید انتخاب بکنید که با یک بار تپ کردن رو دست عینک تصویر صوتی باز بشه یا نه اپل موزیکتون باز بشه یا اسپاتیفای باز بشه و همه این مراحل رو میتونید که مرحله به مرحله با خود اپلیکیشن طی بکنید و در نهایت تنظیمات نهایی انجام میشه و عینک وصل میشه به اپلیکیشن رو هم رو اندروید هم رو آی او اس خیلی راحت میتونید نصب بکنید و از این نظر مشکل ندارید. اپلیکیشن خیلی کامل و جامع هم هست. وقتی بازش میکنید 3 تا تب اصلی این پایین هست که تب اول هوم، یه جورایی تیپس در واقع به شما آموزش میده که چه جوری میتونید از عینک استفاده کنید. مثلا تو این قسمت داره میگه برای واتساپ و مسنجر چه جوری میتونید که تماس از طریق عینک برقرار بکنید. اون بالا توی همین تب و همینطور تو تب بعدی نوشته که 7 مدیافن. اینا در واقع عکس و فیلماییه که هنوز ایمپورت نشده به گوشی. برعکس توی این پنجره دوم این قسمت پایین که دارید میبینید عکس و فیلمایی که من قبلا ایمپورت کردم و دیگه وارد حافظه گوشیم شده و رو گوشیم سیو شده، دیگه میتونم که هر زمانی که دلم بخواد بهشون دسترسی داشته باشم. عین ضبط فیلم یا عکس برداری نمیتونید همزمان ایمپورت رو انجام بدید، باید بعد از فیلم برداری عکس برداری این کارو بکنید. البته یه گزینه هم هست که عینک رو وقتی میذارید تو کیس به صورت اتوماتیک همه عکس و فیلم ها رو ایمپورت بکنه یا اینکه وقتی وصل میشه به وای فای. ایرادی که توی قسمت آلبوم میتونم بگیرم اینه که سورت بندی بر اساس عکس و فیلم مجزا نداره و فقط بر اساس تاریخ ریسنت رو ما میتونیم ببینیم و نمیتونیم که یکم بهتر اینا رو دسته‌بندی کنیم. تو قسمت تنظیمات خیلی ویژگی‌ها زیاده. فقط توی قسمت گلاس اند پرایوسی شما میتونید انقدر شخصی سازی انجام بدید برای عینک، از حالت لمسی و این دکمه عکس برداری و فیلم برداری گرفته تا حتی شدت روشنایی این قسمت LED نوتیفیکیشن داخل که میتونید حتی اونم تنظیم بکنید. کلی ویژگی دیگه هم داره که میتونید همه رو از این قسمت تنظیماتش رو تغییر بدید. تو قسمت لنگویج اند وایس هم یه دنیا شخصی سازی است، از سرعت دستیار صوتی گرفته تا انتخاب صدا و کلی ویژگی‌های دیگه و همینطور ویژگی‌هایی که ربط به زبان داره. البته بعضیشون محدودن و توی سری طبیعتا زبان‌ها رو نداره دیگه، ولی واقعا همه چی بی‌نظیره. بچه‌های متا خیلی زحمت کشیدن که این عینک همه چی تموم بشه و به نظرم از این نظر کامله. تو قسمت دوربین یه تنظیم خیلی مهم وجود داره، اینکه شما میتونید طول زمان ویدیو رو انتخاب کنید، 15 ثانیه، 30 ثانیه و 60 ثانیه. این شاید یه باگی باشه که شما ویدیو بیشتر از 60 ثانیه رو نمیتونید بگیرید. یعنی اگه بخواید 5 دقیقه فیلم بگیرید میتونید 5 تا فیلم 1 دقیقه‌ای بگیرید و هر بار باید دوباره دکمه استارت ویدیو رو بزنید و دوباره شروع به فیلم برداری بکنید. البته شاید جنریت شدن فیلم طولانی تر برای یه همچین عینکی توی همچین فضایی خیلی سخت بوده و به این دلیله که نشده، ولی در هر حال این به عنوان یه نقطه ضعف شاید وجود داشته باشه که تولید محتوا رو از این نظر سخت و یک کم طولانی تر بکنه، چون شما باید
کلی کلیپ اون وقت کنار هم دیگه بذارید تا یه محتوای جذاب رو بتونید داشته باشید. این فقط برای فیلم برداری. موقع تماس تصویری یا لایو استریم اصلا بعد از 1 دقیقه قطع نمیشه و از این نظر مشکلی ندارید. میریم تو کامیونیکیشن. اینجا میتونید که اتصال رو به اپلیکیشن واتساپ، مسنجر فیسبوک و همینطور تلفن خودتون برقرار بکنید. تو هر کدوم که برید تنظیمات دیگه مثل خوندن پیام ها یا مثلا اعلام نوتیفیکیشن مسیج هم داره که میتونید شخصی سازی بکنید. دیگه همه چی تکمیله. واقعا انقدر کلمه کامل رو گفتم دیگه خودم موندم. تو قسمت گالری 3 تا تنظیم خیلی مهم و کاربردی وجود داره. یکیش اینه که بعد از اینکه عکس‌ها ایمپورت شدن یا فیلم‌ها ایمپورت شدن به دیوایس شما، بعد از 30 روز به صورت اتوماتیک از حافظه عینک پاک بشن. دومیش اینه که وقتی عینک رو میذارید توی کیس شارژ، اون زمان به صورت اتوماتیک ایمپورت انجام بشه تا شما وقتتون بعداً گرفته نشه بیاید دستی این کارو بکنید. سومیش هم اینه که یه وای فای دیگه یا مثلا مودم خونتون بهش متصل میکنید، میشناسونید و از این طریق سریعتر این کار انجام میشه. به محض اینکه توی نقطه اتصال به اون وای فای قرار بگیره به صورت اتوماتیک ایمپورت انجام میشه و اینطوری در واقع عینکتون همیشه از نظر حافظه خالیه و هر موقع هم که شما نخواید تو کیس گذاشتی یا وصل شدی به وای فای، اتوماتیک ایمپورت انجام شده، شما وقتت گرفته نمیشه. بقیه بخش اپلیکیشن هم اطلاعات خاص خیلی زیادی نداره ولی کامله و میتونید که تو هر بخش یه سری تنظیمات رو انجام بدید. از نظر پرایوسی هم کاملا تو همه بخشا ازتون سوال میپرسه که مثلا وایس شما رو به شکل تکست ذخیره بکنه، عکستون رو روی سرور متا ذخیره بکنه به صورت موقت. یعنی پرایوسی یه چیزی که خیلی اهمیت داره و شرکت متا هم دیگه حتما با این قضیه آشناست و واسه همین همه جا میاد ازتون میپرسه که این کار انجام بدم یا ندم. رسیدیم به جنبندی هیلاتلی. بعد بگم واقعا شخصا انتظار نداشتم که این گجت یه همچین کیفیت عکس برداری و فیلم برداری داشته باشه. اینقدر متا به تمام جزئیات از توی اپلیکیشن و روی خود عینک فکر کرده باشه و هر قسمت رو جداگونه ما بتونیم شخصی سازی بکنیم، بتونیم خیلی استفاده سریع و راحت و کاربردی ازش داشته باشیم و در نهایت این عینک یه وسیله چند کاربره واقعی باشه، نه یه گجتی که صرفاً یه نمونه باشه برای نسل بعدی خودش. همین الان این نسل قابل استفاده است، کاربردیه و خیلی هم اتفاقاً جذاب استفاده کردن و تجربه کار کردن با یه همچین گجت جذابی که هم کار فیلم برداری رو انجام میده، هم عکس برداری، هم یه دستگاه صوتی مناسبه که به اینترنت وصله، هم هر موقع خواستی از پلیلیست مورد علاقت موزیک پخش میکنه، هم در نهایت یه عینک آفتابیه که چشمتو داره محافظت میکنه. همه این پکیجی که بهتون گفتم در حال حاضر حدوداً 30 میلیون تومان قیمتشه، 31-2 میلیون تومان قیمتشه که به خاطر اینکه خیلی پخش گسترده تو دنیا نشده قیمتش بالاست. اگر طبق قیمت دلاری سایتش در نظر بگیریم حتما باید بعد از چند ماه قیمتش کمی کاهش پیدا بکنه. باید بهتون بگم که کنار این همه ویژگی خوبی که گفتم 2-3 تا ویژگی بد یا نقطه ضعف کوچیکم به نظرم رسید که تو طول ویدیو گفتم، دوباره تاکید میکنم. یکیش این بود که ویدیو بیشتر از 60 ثانیه نمیتونید بگیرید و دوباره باید فیلم برداری کنید. مورد بعدی این بود که اگه فیلم برداری مداوم داشته باشید 40 دقیقه 45 دقیقه شارژ خود عینک تموم میشه و باید با کیس مجدد شارژش بکنید. و در نهایت نسبت به زاویه لنز هم یه چیزی به نظرم میرسه که تو زاویه روبرو کمی بالاتر از حالت چشم ما نرمال ما دیده میشه تصویرش و حالا بعضی وقتا که زاویه پیوویه و نسبت به دست یا شیئی رو زمین دارید میگیرید خیلی احساس نمیشه، ولی موقع گفتگوی مثلا رو در رو با یه نفر که هم قد شماست شاید احساس کنید که چرا تصویری که داره ضبط میشه کمی بالاتره، انگار از قد یه آدم 20 سانت بلندتر از من فیلم برداری شده. این به نظرم نقطه ضعفیه که به خاطر محل قرارگیری لنز اتفاق افتاده و همینطور زاویه‌اش میشد کمی به سمت پایین‌تر باشه تا دقیقاً اون حس روبرو رو با آدم القا کنه. موقعی که دارید زاویه مستقیم رو نگاه میکنید زاویه فیلم برداری و چشم یکسان بشه. اول ویدیو بهتون گفتم یه اشتباهی من کردم که البته خیلی هم مقصر نبودم. حقیقت اینه که تو امارات فقط همین استایل عینک فعلا موجوده و عینک مدل دیگه یا استایل دیگه و همینطور رنگ شیشه دیگه هم وجود نداره. ما این عینک رو انتخاب کردیم و خریدیم، ولی الان که فهمیدیم اینقدر کاربردی و با کیفیته به نظرم جذاب‌تر اینه که اون عینکی که شیشه شفاف داره یا عینکی که پولاریزه است و رنگ شیشه تو آفتاب دودی میشه، تو حالتی که آفتاب بهش نمیتابه شفافه،
اون آدم انتخاب بکنه. علتش هم واضحه، اینکه تو فضای سرپوشیده و تاریک نمیشه از عینک دودی استفاده کرد و انقدر استفاده از این عینک و فیلم برداریش جذابه که خیلی وقتاش ممکنه برای تولید محتوا شما از این فضای سرباز برید توی فضای سرپوشیده یا نه کلا توی فضای سرپوشیده در حال تولید محتوا یا فیلم برداری یا عکس برداری باشید و این دودی بودن عینک کمی اذیتت میکنه. پس به نظرم بهتره که استایلا یا شیشه هایی انتخاب بکنی که در واقع شفافن و تو هر دو محیط راحت بتونی ازش استفاده بکنی، مخصوصا حالت پولاریزه که خیلی به نظرم کاربردی تر میشه. قبل از خداحافظی یه مقایسه با عینک‌های بوز میخوام انجام بدم. بوز شاید تو ذهن خیلیاتون اومده باشه تو طول ویدیو که اونم عینک‌هایی داشت که رو دستش اسپیکر کار شده بود، میکروفون داشت و میتونستید برای گوش دادن موزیک و مکالمه ازش استفاده کنید. حقیقتش اینه کیفیت اسپیکرش هم کمی قوی‌تر و بهتره و لذت شنیدن موزیک باهاش بالاتره. اما به هیچ وجه حتی با اختلاف قیمتی حدود 10-12 تومانی به نظرم قابل مقایسه با این عینک متا ریبن نیست. کاربردهایی که به واسطه دستیار صوتی جذاب، لنز فیلم برداری و عکس برداری و همینطور اپلیکیشن خیلی کامل به این عینک اضافه شده حتما ارزش خرید این عینک رو بیشتر میکنه و خود من اگر بخوام انتخاب بکنم بین یه عینکی که فقط اسپیکر و میکروفون داره و حتی حافظه هم نداره با یه عینکی که هم میتونه برای من دستیار صوتی باشه هم خیلی کارهای دیگه هم فیلم برداری و عکس برداری بکنه، مطمئنا گزینه دوم انتخاب میکنه. این بود ویدیو بررسی گجت جذاب ریبن و متا، عینکی که خیلی خاصه. امیدوارم به دردتون خورده باشه، دوستش داشته باشید و منتظر بررسی های خاص هیلاتل باشید.